سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما عزیزان دلم. خیلی خوشحالم که در مقابل دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان قرار دارم. پوریا هستم و در این چنل سعی ما گاهی بخشی‌های پزشکی، سبک زندگی سالم و هر آن چیزی است که بتونه به شما عزیزان دلم در زندگیتون کمک بکنه و به نحوی سبک زندگی، لایف استایل و سلامت شما رو ارتقا بده. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید یا میتونه براتون مفید واقع بشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید اولین نفراتی باشید که از اونها مطلع میشید. همچنین اگر مطالب ما رو دوست دارید حتما با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید. موضوعی که امروز انتخاب کردم برای اینکه به سمع و نظر شما عزیزان دلم برسونم خواص یک ماده غذایی است که شاید اونقدری که لیاقتش رو داره راجع بهش صحبت نشده یا آگاهی داده نشده. تخم مرغ. ببینید تخم مرغ از جمله مواد غذایی که باید در گروه سوپرفودها یا در حقیقت سوپر غذاها دسته‌بندی بشه. تخم مرغ به دلیل داشتن ویتامین ها و مواد معدنی نظیر ویتامین آ، ویتامین ای و همچنین انواع پروتئین ها و آمینو اسیدهای مختلفی که در خودش داره، یکی از مناسب ترین غذاهایی که میتونه در رژیم ورزشکاران و افراد عادی حتی قرار بگیره. از فواید بیشمار تخم مرغ میتونیم به سلامت چشم و سلامت قلب اشاره بکنیم که به واسطه خوردن همین ماده غذایی با ارزش حاصل میشه. واقعیت اینه که این خوراکی با وجود تمام خواصی که داره در برخی از رژیم‌های غذایی امروزی کمتر به چشم میخوره که حالا دلایلش رو در ادامه با هم بررسی خواهیم کرد. خب اولین خاصیتی که برای تخم مرغ میشه ذکر کرد اینه که سرشار از مواد مغذیه. خاصیت غذایی بسیار بالایی داره. ببینید تخم مرغ در گروه مواد غذایی قرار میگیره که تقریباً میشه گفت از نظر ارزش غذایی تکمیله. حالا به چه دلیل؟ به خاطر اینکه تخم مرغ همه مواد مغذی رو که برای تبدیل یک سلول به جوجه در حقیقت لازمه رو در خودش داره. حالا این مواد شامل ویتامین آ که هر یک تخم مرغ آبپز بزرگ 6% نیاز روزانه شما به ویتامین آ رو برطرف میکنه. اسید فولیک همچنین 6% نیاز روزانه شما به اسید فولیک رو هم تخم مرغ یک عددش تأمین میکنه. ویتامین B5 7% نیاز روزانه رو در خودش داره هر یک عدد تخم مرغ آبپز. ویتامین B12 9% نیاز روزانه. ویتامین B2 15% نیاز روزانه و فسفر 9% نیاز روزانه. همچنین سلنیوم که یک نوع آنتی اکسیدان بسیار قویه 22% نیاز روزانه رو تخم مرغ از این ماده غذایی برای شما تأمین میکنه و تمام اینهایی که گفتم همه برای یک عدد تخم مرغ آبپز. همچنین وجود ویتامین D، ویتامین E، ویتامین K، ویتامین B6، کلسیم و زینک از دیگر خواص این ماده غذایی بسیار پرارزش است. ببینید مطلب بعدی راجع به تخم مرغ اینه که تخم مرغ کلسترول بالایی داره، اما جالب بدونید که تأثیر منفی روی کلسترول خون نداره. این حقیقت که تخم مرغ کلسترول بالایی داره صحت داره، اما ما مجاز به دریافت روزانه 300 میلی گرم کلسترول در روز هستیم. اما هر تخم مرغ حدود 212 میلی گرم یعنی بیش از نصف این مقدار رو در خودش داراست. با این حال لازمه بدونید که کلسترول موجود در تخم مرغ در رژیم روزانه باعث افزایش کلسترول خون نمیشه. ببینید کبد در روز مقدار زیادی کلسترول تولید میکنه. وقتی مصرف کلسترول روزانه شما بالا میره، کبد میزان تولید کلسترول خودش رو پایین میاره تا در حقیقت میزان کلسترول خون در بدن متعادل بشه. با این وجود واکنش هر فرد نسبت به تخم مرغ
متفاوته. در 70% از مردم خوردن تخم مرغ باعث بالا رفتن کلسترول خونشون نمیشه، اما در 30% باقی مونده که به اونها هایپر ریسپاندرز یا در حقیقت کسانی که میشه گفت یه جورایی پاسخ بدی میگیرن از این ماده غذایی و نسبت به این ماده غذایی یه هایپر ریسپاندی رو دارن، یک واکنش آلرژیکی رو دارن. تخم مرغ میتونه LDL یا چربی بد و میزان کلسترول خونشون رو افزایش بده. با این حال کسایی که دچار اختلالات ژنتیکی هستن مثل هایپر کلسترولمی خانوادگی که شایع ترین بیماری تک‌ژنی انسان از زمان تولد هستش که باعث میشه در حقیقت این افراد کلسترول خون بالایی داشته باشن، یا اختلال ژن آپولیپوپروتئین که نقش اساسی رو در انتقال کلسترول خون بدن داره. اینها بهتره که تخم مرغ رو از وعده غذایی خودشون یا حذف کنن یا کم بکنن. اما افرادی که به بیماری ژنتیکی خاصی دچار نیستن و مشکل خاصی در بدنشون وجود نداره هرگز نباید این کار رو انجام بدن. خب خاصیت بعدی تخم مرغ اینه که تخم مرغ HDL یا کلسترول خوب خون رو افزایش میده. ببینید HDL مخفف لیپوپروتئین پرتغالی یا های دستینی لیپوپروتئین هستش که معمولا این کلسترول به عنوان کلسترول خوب شناخته میشه و اکثر شما هم با اون آشنایی دارید. کسانی که HDL بالاتری داشته باشن در بدنشون معمولا از خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی، سکته و دیگر مشکلات سلامتی به دور هستن. افزایش HDL از خواصی است که تخم مرغ اون رو داره. در تحقیقی نشون داده شده که مصرف روزانه 2 عدد تخم مرغ به مدت 6 هفته و بیشتر از اون به افزایش HDL خون به میزان 10% کمک میکنه. خب خاصیت دیگری که تخم مرغ داره اینه که سرشار از کلینه. ببینید کلین یه ماده مغذیه که بیشتر مردم حتی اون رو نمیشناسن، اما کلین ماده بسیار مهمیه که در دسته ویتامین های گروه B قرار میگیره و بدن از اون برای ساخت غشای سلولی استفاده میکنه. وجود این ماده در بدن بسیار بسیار مهم و حیاتیه و تقریبا هیچ غذایی به اندازه تخم مرغ غنی از کلین نیست. بنابراین مصرف تخم مرغ یکی از دلایلی که واجب میکنه و الزام میکنه که شما حتما تخم مرغ رو در رژیم روزانه‌تون بگنجونید وجود همین ماده یعنی کلین هستش. اما مورد بعد این که مصرف تخم مرغ کاهش دهنده ریسک ابتلا به بیماری‌های قلبی هست. اما چجوری؟ ببینید عموماً کلسترول یا LDL رو به عنوان کلسترول بد میشناسن. عده‌ای بر این عقیده هستن که بالا بودن LDL به افزایش ریسک ابتلا به بیماری‌های قلبی کمک میکنه. اما بسیاری از مردم نمیدونن که LDL ها بسته به نوع تراکمشون به زیرمجموعه‌های مختلفی دسته‌بندی میشن. این زیرمجموعه‌ها شامل 3 زیرمجموعه تراکم پایین، متوسط و بالا هست. خب تحقیقات نشون داده که افرادی که دارای تراکم کلسترول پایین و متوسط هستند در معرض خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی و سکته هستند. اما افرادی که کلسترول با تراکم بالا دارن در معرض این خطر قرار ندارن. پژوهش‌ها نشون میده که حتی اگر تخم مرغ سطح LDL رو در بدن شما بالا ببره باعث میشه که LDL از تراکم کم و متوسط به سمت تراکم بالا بره که همونجوری که الان توضیح دادم خدمتتون، اگر شما LDL رو با زیر مجموعه تراکم بالا در بدنتون داشته باشید یا به عبارت ساده تر تراکم LDL بالا باشه در بدن شما نه تنها ریسک ابتلا به بیماری های قلبی رو ندارید بلکه یه جورایی به واسطه این عامل از اون دور هم هستید. بنابراین تخم مرغ میتونه حتی اگر LDL شما رو افزایش هم بده
تراکم اون رو بالا ببره و شما رو از خطر ابتلاع بیماری‌های قلبی دور نگه داره. اما مورد بعدی این که آنتی اکسیدان هایی که در تخم مرغ وجود دارن برای سلامت چشم مفید هستند. آنتی اکسیدان های نظیر لوتئین و زاگزانتین برای حفظ سلامت چشم بسیار مفید هستند و به جلوگیری از ضعف ماهیچه های چشم و ابتلا به آب مروارید چشم جلوگیری میکنن. با مصرف تخم مرغ شما روزانه مقدار زیادی از این آنتی اکسیدان ها رو دریافت خواهید کرد. خاصیت دیگر تخم مرغ این که تخم مرغ های غنی شده با امگا 3 سطح تریگلیسیرید خون رو پایین میارن. ببینید تخم مرغ های غنی شده با امگا 3 یا در حقیقت نوع محلی تخم مرغ های رسمی دارای مقدار زیادی از اسیدهای چرب امگا 3 هستند که این باعث میشه که سطح تریگلیسیرید در خون شما کاهش پیدا بکنه و از این طریق هم به سلامت شما کمک میکنه. و مورد بعدی که از خواص تخم مرغ ها شایان ذکر اینه که تخم مرغ منبع غنی از پروتئین و آمینو اسید هست. اینو ورزشکارا خیلی خوب درک میکنن. ببینید مقدار بالای پروتئین حیوانی و اسیدهای آمینه ضروری مورد نیاز بدن از جمله خواص تخم مرغ. خیلی سخت میشه تمام پروتئین ها و آمینو اسیدهایی که در تخم مرغ وجود داره رو از مواد غذایی دیگه دریافت کرد. شاید حتی به صورت کاملش غیر ممکن باشه. بنابراین این موضوع هم شما رو ملزم میکنه به این که حتما تخم مرغ رو در رژیم غذایی روزانه خودتون قرار بدید. همچنین تخم مرغ خطر بروز سکته و بیماری های قلبی رو همونطوری که گفتم پایین میاره. ببینید چون این بحث شده بود خیلی، حالا تاکید کردم و دوبار دارم میگم. ببینید قبلا تحقیقاتی انجام شده بود که خب گفته بودن در مرحله اول تخم مرغ به دلیل اینکه دارای کلستروله قطعاً میتونه باعث بیماری‌های قلبی و سکته بشه. اما بعدها با پیشرفت علم در بررسی‌هایی که انجام دادن به تأثیر تخم مرغ بر ریسک بروز بیماری‌های قلبی و سکته هیچ ارتباطی پیدا نشد، بلکه فقط افرادی که خیلی در معرض خطر هستن، مثل افرادی که مبتلا به دیابت نوع 2 هستن، خطر بیماری قلبی در اونها بیشتره و اونها باید یا با مشورت پزشکشون و یا خودشون تخم مرغ رو کم بکنن یا از رژیم غذایی روزانه‌شون حذف بکنن. اما به غیر از افرادی که دارای یک بیماری ژنتیکی یا دیابت یا بیماری‌های قلبی یا حالا شرایط حساس هستن، افراد عادی و سالم هرگز با خوردن تخم مرغ در معرض خطر بروز بیماری‌های قلبی و سکته قرار نخواهند گرفت. اما خاصیت بعدی که برای خیلی‌ها شاید خیلی جذاب باشه، تخم مرغ خاصیت سیرکنندگی بالای خیلی زیادی داره و کالری زیادی هم نداره و به کاهش وزن شما کمک میکنه. ببینید حس سیری که تخم مرغ به شما میده و باعث میشه که کالری کمتری رو در روز مصرف بکنید، باعث میشه که شما کاهش وزن داشته باشید اگر تخم مرغ رو در رژیم روزانه خودتون قرار بدید و منجر به کاهش وزن میشه. ببینید مطالعات علمی به وضوح نشون میدن که مصرف 3 عدد تخم مرغ کامل در روز کاملا مجازه و هیچ نشانه‌ای مبنی بر مضر بودن مصرف این تعداد تخم مرغ در حقیقت گزارش نشده. اما افرادی که دارای بیماری هستن یا ریسک ابتلا به بیماری‌های قلبی، دیابت و خیلی چیزای دیگر رو دارن، این افراد باید محتاط‌تر باشن و از این میزان کمتر مصرف بکنن تخم مرغ رو. 2 تا توصیه در مورد مصرف تخم مرغ خیلی مهمه. توصیه اول اینه که مهمه که تخم مرغ رو با چه غذایی میخورید. ببینید در یک صبحانه آمریکایی از تخم مرغ و چربی حیوانی و چربی های اشباع دیگه در کنار هم استفاده میشد و این باعث میشد که در حقیقت سطح کلسترول، تریگلیسیرید و
خیلی مواد مضر دیگه در بدن اونها افزایش پیدا بکنه، در حالی که یک صبحانه آلمانی از تخم مرغ در کنار سبزیجات و در یک صبحانه مدیترانه‌ای از تخم مرغ در کنار سبزیجات و میوه‌جات استفاده میشد که اون صبحانه نه تنها باعث بالا رفتن تریگلیسیرید یا کلسترول بد در خون نمیشد، بلکه بسیار بسیار به سلامت اونها کمک میکرد. بنابراین خود تخم مرغ قطعا ضرری نداره و این مهمه که با چه غذایی مصرف میکنید. پیشنهاد من و اکثر افرادی که در این مورد دانا باشن قطعا به شما این خواهد بود که تخم مرغ رو در وعده صبحانه و به همراه سبزیجات و میوه‌جات و مواد کم چرب مصرف بکنید و از خواص بیشمار تخم مرغ بهره مند بشید. توصیه دوم اینه که اگر میخواید چیزی رو کنار بگذارید، بهتره نیکوتین رو کنار بگذارید تا تخم مرغ. این هم یک توصیه‌ای بود که به صورت جهانی به افرادی که در مورد تخم مرغ شک و شبهه داشتن در مورد اینکه باشه در رژیم غذاییشون یا نباشه، خیلی از افراد اونقدری که به حذف تخم مرغ از رژیم غذاییشون فکر میکنن به حذف نیکوتین و سیگار و دود فکر نمیکنن. بنابراین در زندگی ابتدا عادتهایی که 100% اثبات شده غلط هستن اونها رو کنار بگذارید. چیزهایی مثل تخم مرغ قطعا در شک و شبهه هست و طبق آخرین اطلاعات علم روز دنیا این ماده غذایی بسیار مفیده. اما توصیه کارشناسان اینه که 4 عدد تخم مرغ رو در هفته مصرف بکنید. ببینید عضو ارشد بنیاد قلب آلمان میگه که مطابق بررسی ها اروپایی هایی که هر هفته 4 عدد تخم مرغ میخورن به هیچ گونه افزایش بیماری قلبی دچار نمیشن و به همین سبب میتونیم خوردن 4 عدد تخم مرغ در هفته رو کاملا امن بدونیم. اما این الگو تنها متوسط مصرف افراد رو در نظر میگیره، یعنی اگر کسی بیش از 4 عدد تخم مرغ یا کمتر از 4 عدد تخم مرغ در هفته مصرف میکنه جای نگرانی نداره. همچنین گفتم که تا 3 عدد کامل در روز مصرف کردن تخم مرغ هم هیچ ضرری رو در حقیقت برای شما نداره، مگر اینکه بیماری قلبی و یا دیابت داشته باشید. توصیه نهایی من اینه که حتما این ماده غذایی رو در رژیم خودتون بگنجونید و حداقل بین 1 تا 3 عدد در روز. اگر مشکل خاصی در بدن خودتون ندارید از این ماده غذایی بسیار مفید مصرف بکنید. خواصش بیشمار هست، بیشمار، اونقدری که یک ویدیو کمه برای اینکه بخوایم از خواص تخم مرغ صحبت بکنیم. امیدوارم هر جا هستید سالم و سلامت باشید، سبک زندگی و رژیم غذایی خودتون رو همیشه سالم نگه دارید، دلتون خوش، برقرار، پیروز و پایدار باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.